امروز قراره با هم دیگه طولانی ترین و بزرگترین غار آبی جهان رو ببینیم. غار علی صدر توی استان همدان، روستای علی صدر، شهرستان کبودرآهنگ. غار علی صدر در 70 کیلومتری شمال غربی شهر همدان در روستای علی صدر واقع شده. این غار در زیر تپه‌ای با مساحت حدود 200 هکتار قرار گرفته. اولین کاوش حرفه‌ای و برنامه‌ریزی شده در غار علی صدر در 5 مهر 1342 خورشیدی توسط گروه 14 نفره کوهنوردی همدان انجام شد. در اون سالها دهانه ورودی غار 50 سانتی متر بود، اما در اردیبهشت 1353 به عرض 5 متر و ارتفاع 3 متر باز شد. در خرداد سال 1355 بود که این غار اولین بار برای بازدید گردشگران به بهره برداری رسید. خب امروز در خدمت آقای محمدی هستیم. بریم داخل غار و ببینیم چه خبر این داخل. بفهم. عرض سلام و خسته نباشید خدمتتون. خیلی خوش اومدین. ورودی زیباترین و بزرگترین غار آبی جهانه. نزدیک 3000 متر. من در خدمتتون هستم. تشریف بیارین توضیحات لازمه رو میگم خدمتتون. دمای داخل غار همیشه ثابته، هیچ موقعش تغییر نمیکنه. دمای آبش 14 درجه سانتیگراد بالای صفره، دمای هوام 16 درجه سانتیگراد بالای صفر. تو 4 فصلمون همیشه ثابته، هیچ تغییری نداره. یعنی گردشگر مسافر هر موقع از فصل سال تشریف بیاره برای بازدید از غار، از لحاظ دمای داخل غار همیشه همین دما رو تجربه میکنه، هیچ موقع دماش تغییر نمیکنه. عمق آب چقدره؟ عمق آب از نیم تا 14 متره. در طول سال این عمق یا این ارتفاع آب همیشه در حال تغییر، متغیره. از نیم الی 1 متر آبش بالا پایین میشه. بارندگی در طول سال تاثیر مستقیم تو آب غار داره. کم که نشده که اصلا مثلا نسبت به 6 ماهی اول آبش، چون چاهای دور اطراف کوه از چاهای زیرزمینی استفاده میکنه برای زراعت، رو آب غار تاثیر میذاره، یه نیم الی 1 متر پایین میاد. 6 ماهی دوم که هیچ گونه استفاده از چاهای عمیق یا چشمه‌های یا قنات‌های دور اطراف کوه نیست، آبش نیم الی 70 سانت یا بیشتر تا 1 متر بالا میاد. تخیلات و تشابهات سنگی زیادی داخل غار داریم که یه نمونهش روبروتون، همین سنگ روبرو شبیه پنجه عقابه. سنگای تشکیل دهنده غار هم عمدتاً 2 نوع هستن. این سنگای سفید سنگای آهکیه. این سنگای آهکی هر 100 سال 1 میلیمتر رشد میکنه طبق نظریه کارشناسای زمین شناسی. رسوبات آهکی آروم آروم همراه با آب بارون میاد پایین، روی این سنگای آهکی رسوب گذاری میکنه، آبش وارد دریاچه میشه. زیباترین غار آبی جهان به حساب میاد. در طول سال نزدیک به 600,000 نفر گردشگر ایرانی و خارجی از این غار بازدید میکنن. چقدر آب زلالی هم داره. آبش چون در حال جریان حرکت داره، هیچ موقع کثیف نمیشه. حرکتش هم خیلی آروم، کنده، به چشم دیده نمیشه. اگه میخواست یه جا بمونه، راکت بود، بو میگرفت. در حال حرکت خیلی آروم و نامحسوس، آبش رونده است. مشخص هم شده کجا میره؟ چشمه ها، قنات ها یا چاهای عمیق دور اطراف کوه. میشه گفت منبع خاصی یا مبدأ خاصی نداره. سنگای گل کلمی هم بالا سرتونه. سنگای سیاه دور اطرافمونم
جزو سنگ‌های اصلی تشکیل دهنده غار به حساب میاد. 136 الی 150 میلیون سال قدمت کلی غاره، برمیگرده به اواسط دوره دوم زمین شناسی. زمان دایناسورها، دوره ژوراسیک، قدمت غار به حساب میاد. 136 الی 150 میلیون سال پیش. نزدیک به 11440 متر مربع از دالون‌ها و دهلیزهای داخل غار شناسایی شده. حدوداً 3000 متر برق‌کشی و چراغ‌کشی کردیم برای بازدید آماده است. گردشگرها یا مسافران عزیزمون میتونن این 3000 متر رو در طی زمانی 2 ساعت غار رو بازدید کنن. تجربه بسیار شیرینیه. این دریاچه‌اش این غار منحصر به فرد کرده، یعنی تو دنیا غاری نداریم که دریاچه داشته باشه، سوار قایق بشیم، بریم یه مسافتی رو دور بزنیم بیایم اینور. واقعا بی‌نظیره. مسیر پیاده‌روی هم باز داره فکر کنم. بله 1000 متر پیاده روی داریم با 261 پله. یعنی میره بالا تقریبا؟ هم میریم بالا هم میایم پایین. الان چند متر پایینیم ما؟ متوسط 110 متر زیر همین تپه مجاور مجموعمون بودیم که وارد غار شدیم. هیچ گونه حیات جانوری هم داخل غار وجود نداره. نه غذا داره برای زندگیشون یا برای ادامه حیاتشون، نه نور خورشید. باید نور خورشید باشه، عمل فتوسنتز، عمل غذاسازی صورت بگیره تا موجود بتونه داخل غار زندگی کنه. داخل غار عاری از هر گونه موجود زنده است. سمت چپمونم اولین تالار مسیر رفتمونه، تالار ریزش بهش میگیم. سنگایی که داخل آب میبینین حدوداً 5 میلیون سال پیش ریزش کرده. جزو غارهای تحکیم یافته دنیاست. مراحل ریزش غار هم تموم شده. میشه گفت سنگ سوسی دیگه زیاد نمونده که بریزه. هیچ خطری نداره. علی صدرم برگرفته از اسم روستای مجاور غاره. یعنی شد غار علی صدر به خاطر اینکه کنار این غار یه روستایی است به اسم علی صدر. مردمان روستای علی صدر از زمان صفویان از ورودی غار به صورت یک آب انبار، پناهگاه یا یک یخچال زیرزمینی استفاده می‌کردند. سال 41 الی 42 غارنوردها وارد غار میشن، مسیرهای داخل غار شناسایی میکنن. از سال 56 به بعد هم توریستی شده. این سمت چپ اینم تخیلات ذهنمون میگیم سرستونای تخت جمشید. بیشتر از این هم هست؟ یعنی بیشتر از این امکان پیشروی نیست ولی انتهای غار نامعلومه. توی مقالاتی که در مورد غار میخوندم در مورد خطراتی که این غار رو تهدید میکنه نوشته بودن. یکیش همین نورپردازی داخل غار هست. این نورها رفته رفته باعث رشد جلبک درون غار میشه و استلاگمیت‌ها و استلاکتیت‌های غار رو به خطر میندازه. غاری که میلیون‌ها سال در تاریکی مطلق بوده. البته همونطور که دیدید در بعضی از بخش‌ها از چراغ‌های سنسوردار استفاده شده که چراغ‌ها به صورت دائم روشن نباشه. امیدوارم که مسئولین این خطر رو جدی بگیرن تا این میراث گرانبها با این قدمت و ارزشی که داره برای آیندگان هم به یادگار بمونه. 261 پله است. میریم بالا رو میبینیم، یه منظری بسیار جالبی داره. انتها دوباره میخوایم بیایم به سمت پایین.
بزرگترین استلاگمیت این غار در این تالار وجود داره که عمرش 5 میلیون سال هست. هر 65 سال 1 میلیمتر به طول و عرض این قندیل‌ها اضافه میشه. به قندیل‌هایی که از سقف آویزون هستند استلاکتیت و به قندیل‌هایی که از کف غار شروع به رشد میکنن استلاگمیت میگن. این قندیل‌ها از چکه‌های آب از سقف غار شکل میگیرن. از اون طرف اومدیم بالا، از این طرف میریم پایین، دوباره سوار قایق میشیم و برمیگردیم. غار بسیار زیبا که پیشنهاد میکنم حتما اگر سمت استان همدان اومدید بیاید ببینید و لذت ببرید. ما فقط 2 مورد غار آبی در ایران داریم که میشه داخلش قایق سواری کرد. یکی همین غار هست و یکی دیگه غار سهولان در آذربایجان غربی. 2 سال پیش بود که توی سفرمون به تخت سلیمان تصاویر اون غار رو هم گرفتم. همونطور که گفته شد این غار با اینکه بی‌نظیرترین غار آبی جهان به حساب میاد ولی به ثبت جهانی یونسکو نرسیده. دلیلش ساخت و سازهایی هست که در ورودی و داخل غار انجام شده و از حالت طبیعی و بکر خارج شده. یونسکو از سالها پیش تاکید کرده که محوطه‌های طبیعی و تاریخی تنها در صورتی ثبت میشوند که حداقل مداخله انسانی در اونها صورت گرفته باشه. دومین تالار آبی مسیر برگشتیم، تالار آزادی بهش میگیم. وسعتش خیلی قشنگه، ارتفاع 16 متره. اینجا عمق آب، عمیق‌ترین نقطه غار همینجا به حساب میاد، 14 متر عمق آب داره. این دورنگی سقف غار رو ببینین، تو اون قسمت سفیدی یه زمانی پر آب بود. این خط تراز یا خط ایستابی آبه. آب تا اون قسمت بود، آب یهو نشست میکنین، دورنگی به وجود میاد و میتونن مردم به راحتی داخل غار بیان. تمساح یا سوسمار سنگی، این نماد سنگی، نماد تخیلی که سمت چپ رو دیوار می‌بینی شبیه تمساح یا سوسمار سنگیه. چه سالی عمق بالا بوده؟ خیلی وقت پیش یا معلوم نیست این اتفاق کی بوده، ولی بگم قبل از اینکه کشف بشه. بله، قبل از اینکه کشف بشه، چون تا اونجا پر آب بوده مردم نمیتونستن بیان داخل غار.
غار زیبای علی صدر رو هم با هم دیگه دیدیم. من این سفری داشتم کردستان، توی مسیر برگشت گفتم این غار زیبا رو هم بیام بهتون نشون بدم. خودم هم تا حالا ندیده بودمش، برای اولین بار بود اومده بودم. بسیار زیبا بود، بهتون پیشنهاد میکنم حتما اگر سمت استان همدان اومدید بیایید و یه سر بهش بزنید. ارادتمند همگی. ویدیو قبلی از فیروزآباد بلوچستان برداشت برنج رو میذارم بالای صفحه، حتما ببینید. لایک، کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. تا ویدیو بعد، بدرود.